مواد لازم: تخم مرغ 6 عدد، شکر 1 پیمانه، ماست 1 پیمانه، آرد معمولی 1 پیمانه، آرد بادام 1 و 1/4 پیمانه، بیکینگ پودر 1 قاشق چایخوری، پودر هل 1/4 قاشق چایخوری، پوست رنده شده 1 عدد لیمو، گلاب 2 قاشق غذاخوری، پسته خرد شده 6 قاشق غذاخوری، شیر 100 میلی لیتر و نوک قاشق چایخوری پودر زعفران. تخم مرغ رو توی ظرف بزرگ بشکنید. با همزن برقی برای 30 ثانیه تخم مرغ رو بزنید تا کاملا میکس بشه. سپس شکر رو اضافه کنید. انقدر با همزن بزنید تا کاملا شکر توی تخم مرغ حل بشه. سپس ماستمون رو اضافه میکنیم. سعی کنید از ماست چکیده یا یونانی استفاده کنید، هرچی سفت‌تر باشه بهتره. مخلوط کنید. سپس آرد ساده رو اضافه کنید. همچنین آرد بادوم رو اضافه کنید. بیکینگ پودر رو اضافه کنید. پودر هل رو اضافه کنید. مقداری پوست لیمو رنده کنید. میتونید از پوست پرتقال هم استفاده بکنید. تقریبا میتونم بگم 1 عدد لیمو رو پوستش رو میتونید رنده کنید. داستان این کیک دوستان اینجور که گفته شده به این شکل هستش که یک دختر ایرانی بوده که عاشق شاهزاده زمان خودش بوده، ولی خب به هیچ صورت این شاهزاده توجهی به این دختر نمی کرده و در آخر دختر تصمیم میگیره کیکی که رسیپی خاص خودش بوده رو برای شاهزاده درست کنه تا به وسیله این کیک شاید شاهزاده بهش توجه کنه و همون هم میشه. وقتی این کیک درست میشه شاهزاده از مزه این کیک خیلی خوشش میاد و عاشق دختر میشه. برای همین اسم این کیک گذاشته شده پرژین لاف کیک. حالا نمیدونم تا چقدر این داستان درسته، شما اگه اطلاعات بیشتری دارید حتما کامنت کنید. پسته خرد شده رو اضافه میکنیم و مواد رو با هم مخلوط میکنیم. گلاب رو اضافه میکنیم. 2 قاشق غذاخوری. همچنین دوستان شیر گرممون رو که نوک قاشق چایخوری پودر زعفرون توش قاطی کردیم رو به مواد اضافه میکنیم و مواد رو کاملا با هم مخلوط کنیم. دوستان کیکمون آماده هستش که توی قالب ریخته بشه. من قالب رو از قبل آماده کردم با کره و آرد، تهش رو کاملا کاور کردم. ویدیوی منو در رابطه با آماده کردن هر نوع قالب کیکی طوری که هر کیکی رو مستقیم توش میریزید دیگه بهش نچسبه رو حتما ببینید. لینکش رو براتون هم اینجا میذارم قسمت بالای توضیحات ویدیو و هم در قسمت توضیحات ویدیو زیر ویدیو. مایه کیک رو داخل قالب بریزید. دوستان من از قالب 8 اینچی و یا فکر میکنم 21-2 سانتی متر بشه استفاده میکنم. شما از قالب 24 سانتی هم میتونید استفاده کنید با همین مقدار. کیک رو به فر 180 درجه سانتیگراد و یا 350 درجه فارنهایت برای مدت 45 دقیقه قرار میدیم تا پخته بشه، یا برای زمانی که کاملا کیک وقتی وسطش رو خلال دندون میزنیم تمیز بیرون بیاد. خب کیک آماده شده دوستان، اجازه بدید کاملا خنک بشه و بعد از قالب خارجش میکنیم. خب دوستان همونطور که میبینید کیکمون کاملا خنک شده، مقداری هم از پفش خوابیده. خیلی راحت کیک رو در میاریم و به یک سطح صاف منتقل میکنیم. همونطور که دیدید دوستان خیلی راحت کیکمون در اومد به خاطر آماده کردن ته قالب کیکمون. حتما ویدیوشو تماشا کنید. سطح کیکمون ناصاف هستش. اگر دوست دارید تزیین بکنید سطح کیک رو یه لایه بالایش رو ببرید که سطحش صاف بشه.
خب دوستان، این کیک فوق‌العاده داخلش نرم و پنبه‌ای هستش و خودش خیلی رطوبت داره و واقعا نیاز به ریختن هیچ شربت و هیچ چیزی نیستش، ولی هر جور که دوست دارید میتونید تزیین کنید. میتونید روشو خامه بکشید، کرم پسته بزنید، کرم سفید بزنید، پودر قند، هر چیزی که دوست دارید میتونید به همون شکل تزیینش بکنید. من مقداری از کرم پسته که به صورت آماده خریدم روی سطحش میکشم. این نیستش که کامل بخوام یه دست این کرمو بریزم، همینجوری به همین شکلی که میبینید تزیینش میکنم. به نظرم اینجوری قشنگتره. مقداری از پسته خرد شده روی کیک بریزید. مقداری از برگای خشک گل رز میتونید بریزید دوستان. میتونید با گل طبیعی رز قرمز هم تزیینش کنید. همچنین مقداری پودر قند برای تزیین و دوباره دوستان مقداری پودر پسته که یه مقدار بیشتر مشخص بشه و مقداری از گلبرگ ها دوباره. و کیک رو شما میتونید با دقت روی ظرف سروینگ منتقل کنید.